همچنان پای کارند. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. ادامه بده، ادامه بده. جمهوری اسلامی ایران و منطقه صدا و سیما. ادامه بده. آنچه که ملاحظه کردید تجاوز آشکار رژیم صهیونیستی به صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران است. اما حملات رژیم صهیونیستی برای خاموش کردن صدای حقیقت همچنان ادامه دارد. حدود 1 دقیقه بعد موشک دیگری به ساختمان خبر اصابت می کند. حدود ساعت 18:34 خانم امامی مجری شبکه خبر با دیگر عوامل از ساختمان خارج می شوند. اما مدیر اتاق فرمان تا آخرین لحظات برای تحویل آنتن به استودیوی دیگر خبر در رژیم می‌ماند. پخش شبکه‌های